الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ایام بسیار خوبی رو پشت سر گذاشتیم. به شما سلام و درود میفرستم در این روزهای بسیار مبارکی که روزهای ذکر و یاد و شعار عبودیت و بندگی و تقوا هست. روزها روز ذکر هست. ببینید در همه مراحل این ایامی که ما وجود داریم بهترین ایامی رو که پشت سر گذاشتیم از لحظه‌ای که مشغول به ورود به سرزمین حرام رفتیم و حجاج ما به اونجا رسیدن، اعمال حج رو انجام دادن تا به امروزی که ایام تشریق رو داریم پشت سر میگذاریم ایام ذکر و عبادت بود. خداوند وقتی که فرمود از عرفات بیایید به مزدلفه، فرمود که زمانی که از عرفات اومدید به مشعر الحرام فاذکروا الله عند المشعر الحرام، در اونجا فرمود خدا رو ذکر کنید. وقتی که از اونجا اومدید به منا باز فرمود خدا رو ذکر کنید. بعد فرمود ولیقضوا تفثهم ولیوفوا نذورهم ولیطوفوا بالبیت العتیق. بعد از اینکه از مشعر الحرام اومدید به منا در روز دهم، در اونجاست که میفرماید که این موهاتون رو بتراشید. اگر مدت طولانی است که ناخونشون رو نگرفتن، موهاشون رو نتراشیدن، اگر عرقی بویی بر بدنشون مونده اینا رو از خودشون دور کنند. بعد قربانی هاشون رو تقدیم کنند. ولیوفوا نذورهم، یعنی قربانی ها رو تقدیم کنید. سپس بیاید به سراغ این که طواف خانه خدا رو کنید. ولیطوفوا بالبیت العتیق. نقطه جالبی که وجود داره این در روز دهم ذوالحجه شروع میشه تا روز 13. این فرصت رو دارید کسی که اگر تا روز 13 هم هیچ کدوم از اینها رو انجام نداده باشه میتونه در روز 13 انجام بده و هم حلق و تقصیر رو انجام بده، هم قربانیش رو تقدیم کنه. این برای حجاج هست که این اعمال رو انجام بدن. شما دقت بفرمایید که خداوند در قرآن کریم به چه عبارتهایی، به چه شیوهی اسم برده و نام برده از اینکه قربانی تو تقدیم کنید. میفرماید ولیوفوا نذورهم، وفا کنند به نذرهایشان. در اینجا نذر مقصود تنها نیست بلکه قربانی هست که قصد کردید، که نیتش رو کردید و برای حجاجی که در اون سرزمین هستند اگر حج تمتع انجام دادن اون قربانی بر اونها واجب هست که باید حتما انجام بدن و بر دیگرانی هم که هست به صورت سنت اون رو انجام میدهند. و نقطه بعدی این طواف بر خانه خدا هست. در این مدت چند روز این رو انجام میدید. نقطه مهم مبارزی که وجود دارد و باید از کل حج دریافت شود اون هم توحید هست. شمایی که حاجی که به حج می رود اسمی از هیچ کس نیست. در هیچ جای حج شما نمی بینید که گفته بشود شما مثلا پیامبر رو یاد کنید. گفته نمی شود که یاران پیامبر رو یاد کنید. گفته نمی شود پیامبران دیگر رو یاد کنید. گفته نمی شود شما ذکری بخوانید اون ذکر اسم اهل بیت پیامبر درش باشد، اسم بندگان خاص خدا درش باشد. شما حتی در اعمال حجتون که دارید انجام میدید و همه اون اعمالی که انجام میدید رمزیتی دارد به جریان حضرت ابراهیم و هاجر و اسماعیل، ولی اسمی از اونها وجود نداره. یعنی اصل موضوع اون کاری که حضرت ابراهیم و اسماعیل و هاجر انجام دادن در اون روزها میماند، باقی هست معنای اون و اون هم توحید و یکتاپرستی و اخلاص نیت لله هست که در اونجا این رو انجام میدن و همه این رو میدونیم. ما در روز در واقع دهم اولین کاری که انجام میدیم بعد از اینکه وارد منا میشیم رمی جمره عقبه هست. 7 تا سنگریزه رو، حالا بعضی از کتب فقهی اومده که این رو از چیز انتخاب میکنند، از
مشعر الحرام انتخاب میکنن، برمیدارن. ولی هر جایی که شما سنگریزه پیدا کردید درست است که استفاده کنید و همراه هر سنگی که به این ستون میزنید که در واقع رمزی است برای طرد کردن شیطان از خودتون، ولی این ستون دیگه شیطان نیست. شما دارید یه رمزی رو برای ذکر خدا انجام میدید و همراه با هر سنگریزه‌ای که میزنید الله اکبر میگید، بسم الله الله اکبر، و میزنید این رو 7 بار این کار رو میکنید. 7 کلمه 7 و عدد 7 در واقع رمز دیگری از رموز اعمال حج هست. 7 بار یعنی بسیار زیاد، رمزی است که در زبان عربی و در خود فرهنگ اون زمان کلمه 7 یعنی بسیار فراوان. در واقع عدد 7 که ما میدونیم مقصود اصلی این نیست، باید همین 7 رو بزنی، نه بیشتر نه کمتر، ولی در واقع معنای اون بسیار بیشتر از، یعنی شما به تمام قواتون، به تمام وجودتون، به تمام توانتون وسوسه های شیطان رو از خودتون دور میکنید و خالصانه لله عبادت میکنید. در بعضی از کتاب های روایی اومده است که این مواقعی که رمی جمرات وجود داره، در واقع یکیشون که 3 تا هستن، عقبه کوچیک هست و وسطی هست و بزرگ. روز عید بزرگه رو میزنید، اما در 3 روز بعد از اون، یعنی روز 11ام، 12ام و 13ام برای کسی که بمونه اونجا، هر 3 ستون رو میزنید، هر 3 جمرات رو میزنید و با هر ریگی که میزنید بر این جمرات الله اکبر، بسم الله الله اکبر میگید و اون رو اجرا میکنید. و هدف اصلی چی هست؟ چرا این همه شعار توحید در جای جای این سرزمین مبارک تکرار میشود؟ حجاجی که میروند اونجا در واقع دارن خودشون رو یک آپدیت کامل میکنند و از اول مثل اینکه خودشون رو میسازند و عاداتهای بد رو، وابستگیهای بدی رو که برای انسان در طول تاریخ ایجاد شده، بعضیا وابستگیشون به شیخشون هست، بعضیا وابستگیشون به مال دنیاشون هست، بعضیا وابستگی ها مرتبط به مقام و منصب دنیا هست، مرتبط به شهوات و آرزوها هست. شما با انجام دادن اعمال حج همه اینها رو ترک میکنید. از لحظه اول همه دنیا رو یک لنگ و یک ردا میپوشید، یعنی 2 تا تیک پارچه میپوشند مردا و زنها هم لباس معمولی خودشون، و هرچه از تعلقات دنیا هست رو کنار میذارید. یکی از تعلقات مهم دنیا هست. تعلق دوم شهوت ها هست. خوشی هایی که در این مدت حج هست همه رو ترک میکنید، بلکه جزو حرام ها هست و جزو مبتلات احرام شما هست. کلمه احرام یعنی این که شما چیزهایی رو بر خودتون حرام میکنید و ممنوع میشه بعضی از اعمال، از اون جمله بوی خوش، لباس پوشیدن، گرفتن ناخن و موی سر یا موی بدن به طور عموم و مقاربت با همسرتون، همه اینها ممنوعه. حتی خوردن غذایی که در اون معطر هست، خوردن اون غذای معطر هم جایز نیست. شما استفاده کردن از زعفران براتون جایز نیست، چون جزو معطرات هست. لذا همه اینها رو دوری میکنید و از اینها اجتناب میکنید. این تعلق رو از شما میگیره. همه تعلقات دیگری که وجود داره رو کنار میذارید. میایید دنیا رو، مالتون رو خرج میکنید. خداوند فرمود حج بر کسی فرض است که استطاعت و توانایی دارد. لمن استطاع الیه سبیلا. پس توانایی که داری مالت رو خرج میکنی، میای اونجا باز قربانی تقدیم میکنی، از مال نفیس و گرانبهات خرج میکنی که قربانی تقدیم کنی. بعد از اون میای همه اینها رو، وقتت رو مشغول به ذکر خدا میگذارانی. در اینجا، در این سرزمین اسم شیختون نیست، اسم قبیلتون نیست، اسم ریاستتون نیست، هر لقبی که دارید در اونجا فقط باید از ذکر خدا بگید و تکبیر بگید. ببینید وقتی که شما از عرفات میاید به مشعر الحرام، فاذکروا الله عند المشعر الحرام. وقتی که میاید به مینا دوباره ذکر خدا میکنید و خود پیامبر فرمود همه شعائر برای ذکر خدا هست. در اونجا هم ذکر خدا انجام میدید. دیگه ذکری از کسی وجود ندارد. اونهایی که دلشون وابسته شده به
مشایخشون دلشون وابسته شده است به رئیسشون، به قبیلهشون، به منصبشون، به شهرتشون، به نام و نشانی که در دنیا دارن. اگر حج رو ببینند، اگر وارد حج بشوند، اگر هم نرفتن به حج، هوا و حالتی که مردم حجاج درش هست رو بگیرد، میداند که باید همه رو کنار گذاشت، میداند که نباید از کسی اسمی به میان بیاورد جز ذکر خداوند و اون شعائری که در شریعت اسلام اومده و رسول الله علیه السلام برای ما گذاشته. و در اینجاست که از لحظه لبیک گویانتون تا لحظه آخرتون مشغول تکبیر و ذکر خدا هستید. و حتی شما وقتی که میرید طواف میکنید، بعد اون هم سعی صفا و مروه میکنید و در اینجاست که باز هم ذکر خداوند هست. رسول الله علیه السلام فرمودند که بهتر ذکری که در بین صفا و مروه انجام میداد لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك و له الحمد وهو على كل شيء قدیر انجز وعده و نصر عبده و اعز جنده و هزم الاحزاب وحده. اینها رو در کجا میگید؟ در سعی صفا و مروه میگید. و بهترین دعایی که پیامبر علیه السلام فرمود بکنید این هست ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الاخره حسنه و قنا عذاب النار. در اونجا هیچ توسلی وجود نداره. در اونجا میبینید که هیچ چیزی نیست که شما بهش متوسل بشید، نه ستونی نه سنگی. حتی حجر الاسود رو هم اگر سلام میدید، اگر دست میزنید، فقط به خاطر تبعیت از سنت پیامبر علیه السلام هست. همونطوری که حضرت عمر گفت که ای حجر الاسود، تو یه سنگی بیش نیستی، تو یه سنگی مثل بقیه سنگ‌های دیگه. اگر من تو رو میبوسم و اگر دست میزنم و به تو سلام میدم، به خاطر اینکه پیامبر این کارو کرد. میگه من تنها تابع سنت پیامبر هستم، وگرنه کار امتیاز دیگری تو نسبت به دیگر سنگ‌ها نداری. پیامبر تو رو اینجا قرار داده و این زاویه و این رکنی از کعبه یک سنگ گذاشته شده به رمز اینکه شروع و پایان یک طواف از اینجا هست. از حجر الاسود شروع میکنی، دور میزنی، خانه خدا رو طواف میکنی و دوباره به حجر الاسود که رسیدی یک شوط حساب میشه، یک دور حساب میشه، یعنی یک طوافتون هست. شما باید 7 بار این کار رو بکنید. شما عدد 7 رو خیلی در حج میبینید. 7 بار طواف میکنید، 7 بار بین صفا و مروه سعی میکنید، 7 سنگ ریزه رو میزنید بر جمراتی که وجود داره و اون ستونهایی که هست، هر کدوم رو 7 تا میزنید و این خودش رمز بر تنها چیزی است که شما نمیتونید هر چقدر هم انجام بدید. ما هر چقدر عبادت کنیم باز هم کمه، ولی ما یک رمزی رو به کار میبریم، یه عددی که نشانه زیاد بودن هست رو انجام میدیم که اعلام کنیم، آمادگی رو داریم که هرچه رو داریم، هرچه از وقت و زمان داریم، بهترین و بیشترینش رو در این راه قرار میدیم. لذا به خاطر همین هست که باید ارزش این رو بدونیم و مهمترین نقطه‌ای که باید یاد بگیریم، همونطوری که از اول عرایزم گفتم، بحث توحید و تجرد هست. در حج یک چیز رو باید به خوبی همه یاد بگیرند. هر سال موسمی وجود دارد و این موسم از اول ذوالحجه تا بعد از اینکه تمام ایام تشریق رو تموم کردید و عید شد و روز 13 شد، شما همه این لحظات رو باید در هر جای این کره خاکی هستیم بدانیم که این حادثه عظیم و این عبادت بزرگ چه راز و رمزی رو با خودش همراه دارد. حالا چه این رو نسبت بدیم به حضرت ابراهیم و هاجر و اسماعیل، چه این رو ارتباط ندیم، بلکه خود این عبادت ها رو نگاه کنیم. طواف رو نگاه کنید، سعی صفا و مروه رو نگاه کنید، رمی جمرات رو نگاه کنید، قربانی رو نگاه کنید و احرامی که پوشیدید رو، وقوف در عرفات رو و منا و مزدلفه و مشعر الحرام رو نگاه کنید. همه اینها رمزی است و نشانه است و قدمی است در جهت توحید و یکتاپرستی، به خاطر اینکه از شخص پرستی دور شویم، از واسطه گری دور شویم، از توسل به غیر خداوند دور شویم و همه اینها
فقط یک نقطه دارد و اون هم، یا در واقع باید بگم 2 تا مطلب دارد. یکی این که اتباع و پیروی کردن از محمد علیه السلام، دوما که راز و رمز همه چیز هست توحید و یکتاپرستی هست که در حج وجود دارد. شما در وقتی که قربانیتون رو میکنید، این قربانی رو به پای کسی ذبح نمی کنید، به نام کسی ذبح نمی کنید جز الله. میگوید که واذکر اسم الله علیها صافات فاذا وجبت جنوبها، و میفرماید که اسم خدا رو بر قربانی هاتون رو ببرید. وقتی که اونها رو به پهلو خوابوندید و خواستید که ذبح کنید، بسم الله الله اکبر بگید. ببینید در اینجا هیچ اسمی نیست، نه اسم محمد علیه السلام میبرید، نه اسم بزرگان و علما و اولیا و مقربان درگاه خدا رو میبرید، نه اسمی از ملائکه میبرید، نه اسمی از هیچ مخلوق دیگری نیست، تنها اسم خداوند رو بر اون میبرید. اگر کسی قربانیش رو که انجام داد اسم غیر خدا رو بگوید، به جای اینکه بگوید بسم الله بگوید به اسم محمد، قربانیش باطل و شرک. باید حتما به اسم الله باشد. بسم الله میگید، ذبح میکنید، صلوات میفرستید بر پیامبر، اشکال نداره. ولی اینکه اسم دیگری غیر از اسم الله رو ببرید بر قربانی هاتون، اون قربانی رو تبدیل به یک شرک میکنه و باطل هست و باید از اول یک قربانی دیگه انجام بدید. به اضافه این که باید توبه کنید از اون، زیرا شما یک عبادت رو برای غیر خدا انجام دادید. اگر انسان به عین بصیرت نگاه کند و عاقلانه و تجرد لله خالصانه فکر کند، بدون تعصب به جریان حج نگاه کند، خواهد آموخت که باید فقط خدا رو پرستید. هیچ ذره ای از شعائر دینی رو کسی رو درش شریک نکرد. شما در حجتون هرچی رو پیامبر انجام داده انجام میدید و این وظیفه ما نسبت به رسول الله علیه السلام هست که فرمود قل ان کنتم تحبون الله فاتبعونی یحببکم الله. اگه خدا رو دوست دارید پس مرا تبعیت کنید، پیروی کنید از من، تا خدا هم شما رو دوست داشته باشد. رمز دوست داشتن خداوند پیروی کردن از محمد علیه السلام. ولی همین پیروی کردن رو نباید رسول الله را علیه السلام به عنوان شریک خداوند قرار داد و نباید هیچ کسی دیگری رو واسطه یا شریک قرار داد، بلکه از اول تا آخرش شعار توحید است. لذا شما شاید فکر کنید بعضیا میگویند که ما میریم، بعضیا فوش میدن وقتی که دارن رمی جمرات رو میکنن، به جای اینکه بگوید بسم الله الله اکبر میاد لعنت به شیطان میفرستد، فوش به شیطان میدهد، لنگ کفشش رو پرت میکند. اینها شرعا حرامه و بسیار خطرناکه. شما یه عبادت رو دارید انجام میدید. رمی جمرات، اون سنگریزه‌ای که میزنید به اون ستون، یک عبادته و این عبادت رو باید خالصانه لله انجام بدید. شما نمیتونید این عبادتتون رو به شیوهی که خودتون دوست دارید انجام بدید. باید به شیوهی انجام بشه که خداوند دستور داده و پیامبر این رو دستور داده و انجام داده. پس این یک نقطه خیلی مهم هست. نقطه دومی که باید یاد بگیریم در این ماجرا این هست که بندگان خدا رو دوست داشته باشیم، با تمام امت اسلام همبستگی داشته باشیم، همه رو بشناسیم، همه رو بدونیم. حج هم رمزی از اینها هست که آگاهی یافتن از وضعیت مسلمانان دیگر و همدرد بودن به اونها و حمایت کردن از اونها در هر جای دنیا هستند و آگاهی یافتن، زیرا که پیامبر علیه السلام فرمود مثل المؤمنین فی توادهم و تراحمهم و تعاطفهم کمثل الجسد الواحد. مثال و نمونه امت مسلمان مانند یک در تعاطفشون، در همراهیشون، در تعاون و همکاریشون مانند یک جسد واحد هست. هرگاه عضوی از این جسد به درد بیاد، اعضای دیگر هم همراهی اون خواهد کرد. پس امت اسلام مانند یک جسد هست. این رو از حج آموختیم. در حج هست که یاد میگیریم امروز قربانی که میکنید برای این کس بقیه مسلمانان هم از اون بهره مند میشن، ولی اصل و اساس برای اطاعت خداوند و برای توحید و یکتاپرستی است.
یکی از چیزهایی که خیلی مهم هست و یکی از علمای خیلی بزرگی همونطوری که شاه ولی الله دهلوی در کتاب حجت الله البالغه بحث میکند، میگه مردم برای عبادات حکمت‌های فراوانی رو میگویند. برای رمی جمرات حکمت‌هایی گفته می شود، برای طواف حکمتی هست، برای سعی صفا و مروه حکمتی وجود دارد، وقوف در عرفات و منا و مشعر الحرام و همه اینها دارای حکمت‌ها و درس‌ها و پندهای زیادی هستند و همه اینها صحیحند. اما یک نقطه اساس وجود داره و اون اصل و اساس همه تحولات ما هست و اون هم فقط یک چیز هست: تسلیم امر خدا شدن. به من اگر بگویند چرا شما این ستون رو میزنید، چرا نمیرید یک ستون دیگری رو بزنید؟ چرا به جای اینکه 7 تا سنگریزه میزنید چرا 10 تا نمیزنید؟ و به جای اینکه سنگریزه باشه چرا سنگ‌های بزرگ نمیزنید؟ ما میگویم همه اینها ما تسلیم و تابعیم. قرار نیست که اگه دین به عقل انسان بود، یعنی قرار بود ما به عقل خودمون دینداری کنیم نه به شرع خدا، اون وقت هر کسی به میل خودش، یکی عقلش بهش میگفت که شما به جای اینکه 10 تا سنگ بزنید 7 تا بزنید 10 تا بزن، و به جای اینکه سنگ ریزه بزنی بیا کلوخ بزن، و به جای اینکه کلوخ بزنی بیا سنگ بزرگ بزن. و با تکنولوژی که امروز پیشرفت کرده به جای اینکه سنگ ریزه بزنی میگفتن که عقل ما میگه به جای این خب یه چیزی رو بذاریم که بیایید مثلا مثل همین بازی‌های که وجود داره، با این بازی‌هایی که میکنید بزنید، هدف‌هایی رو مشخص کنید و مثل تکنولوژی هر کسی در جای خودش بیسته، دیگه کسی هم زخمی نمیشه، ازدحامی هم پیش نمیاد. خب عقل بشر اگر قرار باشه همه رو به عقل بشر بسپاریم، هر کسی یه جوری عقلش کار میکنه. ولی دین به شرعه، دینداری به قرآن و سنته، به نصوص دینیه. ما تسلیمیم و این نقطه اصلی هست. نقطه اصلی این هست، نه اینکه ما نمیدونیم کارهای، بله همه بشر ما، همه مسلمان ها هم میتونن فکر کنن و چیزهای جدیدی رو اختراع کنن، ولی دین به اختراع بشر نیست، بلکه دین به تسلیم و رضا هست. یعنی تسلیم امر خداوند و راضی بودن به رضای الله هست. ما باید حتما راضی باشیم به رضای خداوند و تسلیم امر خداوند باشیم. در عباداتمون همه این هست. وقتی که به ما گفته می شود چرا روزه رو میگیری، چرا زکات میدی، چرا حج میدی، فلسفه ها و حکمت های زیادی وجود داره، ولی نقطه اساس و رمز اساسی همه اونها اینه که ما تابع شرع هستیم، تابع قرآن و سنت هستیم. خداوندم اینو از ما خواسته است: اطیع الله و اطیع الرسول، و فرمود اگر خدا رو دوست دارید تابع من باشید که خدا شما رو هم دوست بدارد. لذا اصل موضوع توحید و یکتاپرستی و تسلیم امر خدا بودن هست. چرا شما این همه رمز رو در حج دارید، این همه معانی بسیار زیبای عبودیت و بندگی و تسلیم بودن به امر خداوند وجود دارد. از لحظه ای که شما نیت میکنید و میگید لبیک اللهم بحجه تا لحظه ای که تمام میکنید و طواف میکنید و برمیگردید، همه شما این رو به زبان حالتون، به زبان مقالتون، به تمام رفتارتون و اعتقادتون باید بگید و بپذیرید و اون هم توحید خدا به یکتاپرستی است. این خاص خانه خدا هم نیست. اون کسی که حج رفته برگشته ولی هنوز یاد نگرفته که بگه من رفتم حج و برگشتم، اسمی از کسی دیگری نبود، هر چه بود گفتن لا اله الا الله، گفتن لبیک اللهم لبیک بود، گفتن الله اکبر بود، گفتن بسم الله الله اکبر بود. جای دیگری اسمی از کسی نیست، نه اسمی از امامی، نه اسمی از پیری، نه اسمی از شیخی، استادی، ولی از اولیاء خدا، هیچ کدوم. بلکه بهترین اولیاء خدا آمده اند که به ما بگویند دین یعنی الانقیاد لله تعالی. کل دین این هست، فرمان برداری از خداوند متعال و اینکه شریکی برای خداوند قائل نشید و هیچ کسی رو همراه با خداوند عبادت نکنید، بلکه عبادت باید خالصانه لله باشه. من اخلص لله، و عبادت اگر خالصانه نباشد، شریکی درش قرار دادی، اون عبادت باطل خواهد شد. لذا باید آموخت
باید یاد گرفت از حج و درس بندگی و عبودیت رو از حج یاد گرفت. مردمی که امروز همه رسانه ها وجود داره، همه این رسانه ها به ما کمک میکنند که بفهمیم و بشناسیم که عبودیت و بندگی کردن خداوند به تسلیم و رضا بودن هست. و اون چیزی که در این ایام تشریق باید بدانیم و به خوبی در این لحظات آخری این روزهای مبارک بدانیم، درس هایی است که از این حج گرفتیم. کمی تأمل کنید، کمی فکر کنید به این که ببینید که در این همه اعمالی که انجام شده در ایام حج، اعمال بسیار زیاده، از لباس پوشیدنتون گرفته تا امتناع کردن از بعضی از چیزهایی که وجود داره. شما یه لباسی میپوشید خاصه، یه ذکری میگید خاصه، بعضی چیزها رو ترک میکنید باطل میکنه حجتون رو، یا شما رو وارد کفاره میکنه. همه اینها فقط به خاطر دستور خداست، وگرنه وقتی که به شما گفته میشود شما باید لباس احرامتون این گونه باشه، آیا به ما اجازه داده شده است که خودمون به میل و رغبت خودمون یک شعار دیگه ای رو قرار بدیم؟ نه. اگر کسی غیر این رو بگه، از لحظه ای که حرکت میکنی همونطوری که در سنت اومده، در لحظه ای که اگر به جاهایی میرسید مرتفعات میگید الله اکبر، اگر به جاهایی میرسید که پایین و نزول در عمق دره ها هست میگید سبحان الله. و تا میرسید همین که وارد شهر مکه شدید با لبیک گفتن شروع میکنید و از لحظه ای که احرام میپوشید شروع شده تا لحظه ای که وارد مکه شدید طوافتون را انجام میدید. همینه، اسمی از کسی نیست. لذا یاد بگیریم، بدانیم چرا خداوند این مدت رو، این چند روز رو، این چند صباح رو یا چند ماه رو ماهای حج قرار داده. در سال یک بار انجام می شود، ولی عالم اسلامی همه با اون درگیر هستیه، یا به اون فکر میکنه، یا عزیزش رو فرستاده، یا منتظرشون هست، یا پیگیر اخبار حجاج هست. یاد گرفت. من خطابم به اونهایی هست که وقتی که برمیگردن میرن به پابوس فلان و پابوس فلان، وقتی که برمیگردن به جای اینکه یاد گرفته باشند که توحید و یکتاپرستی اصل همه عباداته، ولی متاسفانه برمیگرده و همون خرافات و بدعت ها و شرکیاتی رو که قبلا انجام داده دوباره انجام میده. شما به حج رفتی که یاد بگیری توحید خالص این هست، به حج رفتید که یاد بگیرید و به مردم دیگه هم بگید که همه چیز رو باید فقط به خاطر خداوند باید انجام بدی و نمی شود کسی رو در این عبادت شریک خداوند کنید. و باز هم اگر در این روزها ذکر خداوند و تا زمانی که اعمال حج تمام می شود، حجاج آخرین کاری رو که انجام بدن بعد از این که رمی جمرات رو انجام دادن و به نام خدا انجام دادن، طواف وداع رو انجام میدن و از خانه خدا و سرزمین حرام خداحافظی میکنند و طواف وداع پایان حج هست و پایان ایام حج هست که در همین ایام تشریق اتفاق میافتد و مردم خداحافظی میکنند با خانه خدا و اعمال حج رو پایان میرسونند و اون هم طواف وداع هست و با خانه خدا وداع میکنند که بسیار بسیار وداع غم انگیزی هست از جهت اینکه این دیار بسیار مبارک رو ترک میکنند، به سرزمین خودشون برمیگردند با امید اینکه بتونن با دستهای پری برگردن و بتونن اون چیزی رو که یاد گرفتن، اون اعمالی که انجام دادن، اون توبه و اخلاصی که کردن مورد رضایت و قبول خداوند بوده باشد. و همونطوری که در حدیث صحیح اومده الحج المبرور لیس له الجزاء الا الجنه، کسی که حجش رو انجام داد و خالصانه انجام داد برگشت میگه رجع کیوم ولدته امه، برمیگرده مانند روزی که مادرش از مادرش متولد شده است. به انتهای برنامه امروز رسیدیم. تا برنامه دیگر و فرصتی دیگر همه شما عزیزان و خدا بزرگ میسپارم با آرزوی قبولی طاعات و عبادات همه حجاج گرامی. و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. الله أكبر لا إله إلا الله.